درود دوستان. این روزها افرادی هستند که گفتمان آریایی را میخواهند گروگان بگیرند و تبدیلش بکنند به ابزاری برای سیاست ضد اسرائیلی جمهوری اسلامی. مخالفت با وجود اسرائیل یک اصول بنیادی این نظام ایران ستیز است. نظامی که وقتی پیروزی در دست بود جنگ ایران و عراق را بیخودی برای سالها ادامه داد و جان صدها هزاران ایرانی را فدای هدف فتح قدس از طریق کربلا کرد. چرا؟ چون که از صلح می‌ترسیدند. می‌دونستند که بدون جنگ با یک دشمن خارجی و با پایان حالت اضطراری نظامیون ملیگرا کودتا می‌کردند. کودتا علیه دشمن درونی. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به همین دلیل تشکیل شد که در برابر خطر کودتای ایرانگرایان بایستد. سپاه یعنی سپاه انقلاب اسلامی، همون انقلاب نکبتی که کم مونده بود تخت جمشید را با بولدوزر تخریب بکنه و عربی را به عنوان زبان ملی با پارسی جایگزینی بکند. حالا می‌خواهید که ما باور بکنیم همین سپاه کم مونده زرتشتی بشه و یک نیروی آریایی پنهان است؟ این حرفا یا چرندی یک دیوانه است یا سخنانی طراحی شده در بخش اطلاعات سپاه انقلاب اسلامی. لطفاً بگوید در چه زمینه‌ای منافع ملی ایران ناسازگار است با منافع ملی اسرائیل؟ و لطفاً نگید که دارند از تجزیه طلبان کرد حمایت میکنند. مگر ما برای دهه‌ها از حزب الله حمایت نکردیم لب مرز خودشون؟ من تعجب میکنم که اینقدر صبر نشون دادن اسرائیلیا تا خودشون وارد چنین بازی‌ها شدند. از نظر استراتژیک و ژئوپلیتیک حوزه تمدنی ایران بزرگ مرز غربیش دقیقاً آنجا قرار میگیرد که مرز شرقی اسرائیل بزرگ است، یعنی آن بخش کردی ایران شهر که مرز شرقیش بغل چینه در منطقه تاجیک نشین. و ضمناً یک چیز دیگه بهتون بگم و اینو بر اساس اطلاعات و نه به عنوان یک فرضیه دارم در اختیار شما میذارم. اسرائیلیا به هیچ عنوان دلشون برای کردان نمیسوزه، همونطوری که ما نگران فلسطینی ها نیستیم، همونطوری که ما نگران غزه و لبنان نیستیم. اتفاقاً هیچ کشوری نیست که بیشتر از اسرائیل منافع ملیش با منافع ایران مشترک باشد. من گفتم اتفاقاً، اما این اتفاقی نیست. ما تنها دو ملت خاورمیانه هستیم که از دوران باستانی تا کنون هویت خیش را نگه داشتیم. این نام‌هایی که اروپایی‌ها بر کشورهای دیگر منطقه گذاشتن مسخره است. این به اصطلاح مصر یا این سوریه کوچکترین ارتباط سنتی نداره با فرهنگ مصر باستان یا آشوری ها. بعضی از لبنانی ها دوست دارن بگن که فنیقی هستند، اما مانند مصری ها و مردمان سوریه ریشه‌کن شدن. استبداد اسلامی هم توسط عرب و هم برای قرنها توسط خلیفه عثمانی ریشه های آنان را کنده است. در این حالی که ما ایرانیان و بنی داوود ریشه های فرهنگی، ادبی و زبانیمون در طول قرنهای پر از مصیبت یک جورایی دوام آوردند، بر جای ماندند. ما خودمون را کلک نزنیم وقتی که میگوییم که زیونیسم میکوشد که به طوری مصنوعی رستاخیز یک ملت مرده را به وجود بیارد. مگر ما که خواستار نوزایی تمدن ایران شهر هستیم
زیونیست ایرانی نیستیم. من یکی که هستم. آره، من زیونیست ایرانی هم دوستان. همونطوری که برای یک زیونیست زیون مملکت اسرائیل حساب نمیشه، ایران شهر برای من یک ملت در میان ملل‌های جهان نیست. ایران مانند زیون آرمانی مقدس و قطب نظم عالم است. این دو آرمان نیز ارتباط بسیار ژرف و یک سرنوشت مشترک دارند. یهودی جماعت کسانی هستند که عیسی را به عنوان مسیح قبول نکردند، چه به پیغمبر محمد، ولی کوروش بزرگ را به عنوان مسیح ملتشون شناختند و منتظر کوروش دیگری هستند. دوستان، آن روزی که کوروش بزرگ همون ارجی را در نظام ایران داشته باشد که هم اکنون در اسرائیل دارد، ما با مهر اهورایی و بدون یک شلیک یروشلیم را فتح خواهیم کرد و مانند خشایارشاه هخامنشی با این شهبانوی بنی داوود در آغوشمان به فتح جهان و ستارگان می رویم. آن روزی که بره در آغوش شیر آسوده بخوابد. مرگ بر جمهوری اسلامی و پاینده ایران.